خوش اومدید به آخرین ولاگمون از کلمبیا. اینجا شهر بوگوتا هست، پایتخت کلمبیا و زادگاه رهبر استقلال اکثر کشورهای آمریکای جنوبی. اینجا همچنین دومین مرتفع ترین پایتخت کل دنیاه، برای همین توش کلی لاما داره و خنک‌تر از شهرهای دیگه این کشوره. بریم با هم دیگه این پایتخت رو ببینیم. بزن بریم. کلمبیا مورچه‌های باستان بزرگ شیرین می‌خورن. باستان‌های بزرگ داره. خب بخوریم. Ella es bien freaky, ella es bien. Cuando te perreo, mami, tú te enamoras. Cuando ella me mira con otra se pone loca. Ella busca amor, yo le doy otra cosa. Mami, ven, vamos a la disco a perrear. این گوشتا رو وای من. سیمون بولیوار که رهبر استقلال اکثر کشورهای آمریکای جنوبی بوده. این لاما چقدر خوشگله. هیجان انگیزه. میگه خیلی خوشگلی. حتما این کشور باید پر طلا باشه. فهمیدیم که خیلی برتر از اون چیزیه که فکر کردیم. رسیدیم به فرودگاه بوگوتا، آخرین مقصد اون توی کلمبیا. توی هواپیما هم یه ساعت وقت داشتیم خوابیدیم حسابی، به خاطر اینکه توی ولاگ قبلی اگه دیده باشین خیلی خوب نتونستیم بخوابیم چون توی خوابگاه بودیم و با اون سگ و گربه‌ای که پریدن رومون. آره یه جا سگ و گربه پریدن رومون، یه جا خروس همینجوری سر و صدا میکرد. صبح تو جنگل بودیم دیگه 2 روز قشنگ. خلاصه بریم بوگوتا رو بگردیم از صبح تا شب با وجود خستگی که داریم. این شخصیتی هم که میبینین تو این سفر همراهمون بوده. اگه ولاگای قبلی ها ندیدین اسمتو بگو. صدراستم، یه آدم دوست داشتنی، فوق العاده دوست داشتنی و همراه فوق العاده عالی توی سفر کلمبیا. Quien me quite esta nota que estoy sintiendo por ti en cada calle de piedra donde el sol siempre brilla en tus montañas me pierda donde el sol siempre brilla en tus montañas me pierdo tu aroma me maravilla Colombia en mi corazón canta siempre esta canción de Bogotá hasta Barranquilla tu ritmo me da vida. Tus carnavales me llaman, tu café en la mañana, bailando el son de tu cumbia es un sueño cada día. رسیدیم به هتلمون توی بوگوتا. این هتلمونه، یه هتل چند طبقه است. یکی دیگه 2 شب تو جنگل و کلبه ها و جای خیلی متفاوت موندیم. دیگه الان وقتشه برگردیم توی هتل کاملا معمولی. خب اسم هتلمون هم هست هتل سنت سایمن که هتل 4 ستاره است و شبی هم براش $50 دادیم. 2 تا اتاق داریم اینجا. ببینیم چه شکلیه و با صبونه.
اولین جایی که اومدیم کجاست؟ اینجا هم مرکز شهر تاریخی بوگوتاه و خیلی محل مهمیه برای کل آمریکای جنوبی از لحاظ تاریخی، به خاطر اینکه توی همین میدونی که الان میریم میبینیم استقلال کشورهای آمریکای جنوبی از اسپانیا رو اعلام کردن. سیمون بولیوار که رهبر استقلال اکثر کشورهای آمریکای جنوبی بوده اهل همین بوگوتا بوده، خونش هم بعداً میریم میبینیم و سال 1810 تو همین میدون وایساده و همه مردم جمع شدن و گفته ما دیگه از همین لحظه از اسپانیا مستقلیم. همه سوت و هورا میکشن. جنگ‌های استقلال از اسپانیا از همون لحظه شروع میشه. خب حالا این اوبری هم که گرفتیم چقدر شد تا اینجا از هتل ما؟ اوبر 5-6 دلار شد. مسیر زیادی هم بود، بعد نبود. لاما جلو لاما داره. آخه وای نگاش کن چقدر خوشگله این لاماه. حالا ما از گرمای کارتاخنا وارد شدیم به این شهر بوگوتا که خنک هم هستش و حالا اگه بخوام بگم چرا، به خاطر اینه که اینجا دومین مرتفع ترین پایتخت کل دنیاست و برای همین که انقدر اینجا سرده. قشنگ تو ارتفاعاتیم الان. یهو دما چند درجه از جای دیگه کلمبیا میاد پایین‌تر. اینم مجسمه خود سیمون بولیوار که شخصیت فوق‌العاده مهمیه توی تاریخ آمریکای جنوبی و این کلیسای اصلی شهره، بهش میگن کاتدرال پریمادا، یعنی کاتدرال اول. حالا نمیدونم اول من از لحاظ تاریخی یا از لحاظ اهمیت، ولی فکر کنم اهمیته چون این سال 1800 خورده ساخته شده. ببین چقدر این یکی لاماه خوشگله. این لاماه چقدر خوشگله. وای من قهوه‌ای خیلی خوشگله. چقدر خوشگله اینا. این داره آب نیشکر میگیره، آب نیشکر با پرتقال و لیمو. وای چقدر این خیابونه باحاله. اصلا حال کردم حسابی با این خیابون. داریم بغل این ساختمون کلیسا قدیمیه قدم میزنیم. دیواراش معلوم نیست مال کی هست دقیقاً، چون اینجا این کلیسای به درست نوشته سال 1800 خورده ساخته شده ورژن کنونیش، ولی قبل از اون هی کلیساهای دیگه همینجا بوده که یه تیکه هایشو خراب کردن از اول ساختن. واسه همین این دیوارا شاید خیلی هم قدیمی تر باشه. عروسک‌های لاما رو ببینید. اینا چقدر با نمک هم بچه ها. اینا قیافه خنگی داره. خدای این قیافه اگه خنگه لایک کنید. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Ese amor se nos va eso. Y ahí viene el 3-4. Gracias. Muchas gracias. اینجا چه باله؟ هیجان انگیزه. ¿Puedo grabar una video dentro? Gracias.
Sí, sí, gracias tarde. حالا چه رستوران قشنگیه، وایبش خیلی خوبه. شاید برای نهار برگردیم اینجا. برای نهار بیایم اینجا ها؟ آره. دوباره کنارش نمیده هایی که پول لده نمیده چه باله باشه خیامش با نمکه خیلی باله. آقا اینجا داره نارگیل پخته شده میفروشه 3000 تا، یعنی کمتر از $1. چه باحال. کارامل زده بهش. Solo agua. Okay. Okay. Sí, una por favor. با کارامل خیلی خوشمزه است. خوشمزه است. Muchas gracias. همین میدون بولیوار که یه ضلعش این کلیسا است، یه ضلع دیگه‌ش هم نشنال کپیتولشه که در واقع ساختمون اداری پایتخت پارلمانشون اینجاست و کشور داره از اینجا اداره میشه. اومدیم آب این میوه رو امتحان بکنیم. آب این میوه خیلی خوشمزه بود بهمون دادش، یکم شیرینه و مزه لیچه میده ولی میگن گوانابارا. گوانابارا. آره گوانابارا. کم میگه تریس بود. بخور ببین چطوریه حسین، همه چی میداد به نظره. یکم طعم انبه میده. راست میگی، طعم انبه هم دوست داشت. یکم طعم خرمالو میده، یکم طعم گلابی میده. حسین خیلی خوب تشبیهش داد به چیزای مختلف. نگاه میوه‌ش هم توشه به این شکل. هسته هم داره. نه خوشمزه است واقعا. اینا رو ما دیدیم یاد سمبوسه افتادیم. من و سردار یه دونه از هر کدوم گرفتیم. گوشت و یکی هم مرغه. چطوره؟ خوب محتویات داره یا نه؟ گوشت و سیب زمینی و برنج. اینجا کلیسای سان فرانسیسکو، یکی دیگه از کلیساهای معروف شهر بوگوتا. نزدیک همون میدون است. همینجوری داریم قدم میزنیم و جمعیت باحال و ساختار شهری رو میبینیم. این قبلا کلیسا بوده، الان موزه شده ظاهرا. دمش گرم. دوستاشو به این خانمه حتما کمک کنید چون خیلی قشنگ میرسه. ما معمولا توی هر کشوری که میریم دوست داریم از مردم محلی حمایت کنیم، مخصوصا کسایی که برای پول درآوردن زحمت میکشن و مثل بعضی از آدمای دیگه گدایی نمیکنن، با اون که وضعیت مالی خوبی نداره ولی وایساده اینجا یه هنری داره ارائه میده و زحمت میکشه. حالا امروز توی کلمبیا میخوایم دل این خانم رو شاد کنیم. معمولا کسایی که میان پول میدن به اینا در حد 500,000 واحد پول کلمبیا رو میدن. ما میخوایم 60,000 واحد پول کلمبیا رو به این خانم بدیم و خوشحالش کنیم.
está bailando muy bonita. ¿De dónde son? De Irán, somos de Irán. ¿De Irán? Sí. زمانی من بغلش کنم Tan bella, گولیه niña hermosa, tan bonita. میگه خیلی خوشگلی. Muchas gracias. Que puedo perder mientras cuento un paso این خیابونی که الان توشیم کلی موزه‌های مختلف بوگوتاست. کلاً اکثر موزه‌های معروف کلمبیا توی همین شهر بوگوتان و توی همین خیابون. و این یکی شاید بشه گفتش که از همش جالب‌تره، موزه طلاست. بریم رو دیواراشو ببینیم. ما داخلشو نمیریم ولی خواستیم بهتون این اطلاعاتو بدیم. نگاه کنین داخل موزه تمام طلاهای یعنی کاردستی‌های طلای دستساز بومیای کلمبیاست مال قبل از اینکه اسپانیایی‌ها بیان. یعنی کلی مجسمه‌های طلایی مال بیش از 500 و حتی بیش از 1000-2000 سال پیش اینجا نگهداری میشه. کلا قضیهش اینه که این کلمبیایی‌ها خیلی تو کار کاردستی با طلا بودن. اسپانیایی‌ها که میان اینجا میبینن که چقدر کاردستی‌های طلا اینجا وجود داره. حتما این کشور باید پر طلا باشه. واسه همین فکر میکنن که اینجا یه شهر گم شده وجود داره که توش پر طلاست و کلی اسپانیایی مهاجرت میکنن به کلمبیا که این شهر طلایی پر طلا رو پیدا کنن که اسمش هم بوده بهش میگفتن الدورادو. یه کارتون هم ازش ساخته شده اگه دیده باشین که دنبال این شهر گم شدن و همش قضیهش از همین آثاری که توی این موزه دیده میشه شروع شده. حالا ما دیگه مسیر رو ادامه میدیم، داخل موزه نمیریم ولی اینا یه سری مثال از چیزایی هست که توی این موزه دیده میشه. نمیریم ولی دختره که داخل موزه رو میرن رو میگیریم. ضمن شهر بوگوتا بزرگترین صادرکننده زمرد تو کل دنیا، به خاطر همین سوغاتی‌های زمردی هم زیاد پیدا میشه تو این شهر. Colombia best emeralds in the world. اینجا خونه‌ای که سیمون بولیوار توش زندگی می‌کرده، همون شخصی که گفتیم نقش کلیدی داشته توی استقلال کل کشورهای آمریکای جنوبی از اسپانیا به جز برزیل البته که دست پرتغال بوده و اومدیم خونه‌شو ببینیم. اون این شخصیت مهم تو خود بوگوتا زندگی می‌کرده، یعنی این خونه خیلی جای مهمیه و دقیقاً امروز فقط بسته است. یه باغ خیلی قشنگم داره، برای همین اینجا زده باغ بولیواریانو. آره. ولی به خاطر اینکه مثل که آب زیاد استفاده شده اینجا رو بستن. تو ایران چی میگفتن قسط بندی میکردن؟ آبو تو ایران چیکار میکنن؟ سهمیه بندی میکنن، مثلا فلان ساعت تا فلان ساعت این محله بازه، یه ساعت دیگه فلان محله بازه. اینا به خاطر اینکه آب اینجوری شده الان بستنش. فقط همین ربطی داره، ما تو ساختمونش رو میخوایم ببینیم. من هیچی دیگه. حالا اگه تو اینترنت تونستیم یه سری عکس فیلم پیدا کنیم از اینجا بهتون نشون بدیم.
اینم مجسمه خود سایمن روبروی خونش. ببین نوشته لیبرتادور. لیبرتادور یعنی آزاد کننده. همین کنار خونه سیمون یه دونه دانشگاه به نام دانشگاه آمریکا، یکی از دانشگاه‌های همین بوگوتا که از اینجا میتونید باغ این دانشگاه رو ببینید. کلا هم این شهر بوگوتا انقدر دانشگاه زیاد داره که اصلا معروفه به شهر دانشگاه‌ها. اینم قسمت پشتی خونه این دوست عزیزمون سیمون بولیوار که چیکار کردن؟ چرا زشتش کردن؟ ولی آره کلا خیلی بزرگ بوده خونش. حالا داریم میریم یه دونه نمیدونم میگفتن تلکابین یا فونیکولار به این قطارا میگن. احتمالاً قطار رو سوار میشیم میریم بالای این کوه که یکی از جاذبه‌های اصلی بوگوتا، بام بوگوتا. Y sin fin, selvas verdes de un jardín, todo el mundo quiere verte, eres tierra de pasión fuerte. Ríos grandes y sin fin, selvas verdes de un jardín. هم تلکابین داره هم ریل قطار. ما اگه بشه با یکیش میریم با یکیش برمیگردیم. Bajo la luna y las estrellas, tu belleza siempre brilla, eres canto y maravilla. این گوشتا رو وای من اومدیم پایین اینا رو میگیریم. حالا تو کلمبیا مورچه شیرین میخوردن. اینجا رو ببینین دارن اینجا مورچه فروشیه، مورچه گنده شیرین. 50,000 pesos, 20,000 pesos. این خانومم با لباس محلی 50,000 داره میفروشه اینا رو. خب این شکل مورچه هست و تو کلمبیا معروفه این مورچه رو میخرن و میخورن و طعم شیرین هم داره. بچه بودم شنیده بودم راجع به این مورچه ها و همیشه تو کفش بودم. hormigas. حسین داره واقعا پولو میده که مورچه رو بگیره. چند داره میفروشه هر بسته شو؟ 50,000. اوه 12.5. Es buen negociante, ¿no? $10 گرفت. No, tómale foto. برو عکس همه. بچه این مدل مورچه من بچه بودم توی یه سری کتاب علمی دیده بودم که توی کلمبیا مورچه های باسن بزرگ شیرین میخورن و همیشه کنجکاو بودم که واقعا چه طعمی میتونه بده که مورچه میخورن انقدر براشون جذابه و بالاخره اینجا قرار امتحان کنیم. خب میخوایم امتحانش کنیم. ببین گوشتی قشنگ واقعا فکرشو نمی‌کردم و ولی شیرین نیست. من شنیده بودم شیرینن اینا ولی خوشمزه است ولی نمکی. آره خیلی نمک زدم بهش. نظر شما چی بود سر؟ بخورم چیه؟ نکنین باسنای بزرگی داره. خب بخورین خوشمزه است. یعنی اگر که عقرب اینا بخورین اینو بیشتر دوست دارید. خلاصه اگه عقرب خور هستید و قبلا خوردید این مورچه رو حتما امتحان کنید. بیشتر از اون عقربی که خوردین خوشتون میاد. عقرب اصلا خوشمزه نیست. خشکه سفته. حالا میخوایم به این خانوما بدیم امتحان کنن. ¿De dónde eres? De México. México. این خانم از مکزیک است. ایران. súper bien. ببینید خانم مکزیک. Estoy lista. ¿Cómo es el sabor? Es saladita, es rica. Bueno, Es crocante. dulce. Dele otra. Salada. دیگه نمکیه. این خیلی خوشش اومد. دیگه میخواد همه رو بخوره. آره. اشکال نداره ما هم گرفتیم که این خانوما بخورن. از تلکابینمون هم الان رسید و ببینید چقدر هم شلوغه. فکر می‌کنم یه حدود 20 نفری جا میده. 30 نفر راحت توشن. او زده کپاسیتی 40 نفر. 40 نفر توشن. شهر رو از اون بالا هم می‌بینی.
اشتباه بدی کنیم نه؟ خیلی سخت بود انتخاب کنیم این ور وایستیم یا اون ور. رسیدیم به بالای اینجا با منظره شهر بوگوتا. بریم اونجایی که ویوی کامل تری داره. Bajo el sol dorado de mi tierra. اون طرف هم یه تپه دیگه است که منظره شهر رو داره، بهش میگن تپه گوادالوپه. اونجا رو با ماشین هم میشه بهش رسید، ولی این وری که ما اومدیم میگن قشنگتره و فقط با تلکابین و قطار میشد اومد. En esta mesa, despacito, en el valle fértil, pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando con cada latido, poquito a poquito, en un solo grito. Las montañas guardan nuestros sueños, cielo azul reflejo en mil espejos. بریم داخل کلیساش هم با هم دیگه ببینیم. آقا داره از همین اولش دعا میکنه، دعا خون میره داخل. جالبه بالای تپه یه دونه بازار هم زدن. آره اسمش هم هست پلان و د ایواکیاسیون. این یعنی نقشه خروج اضطراری. سوغاتی ها رو آوردن ها، اصلا حواسشون هستش که یه توریست جا نمونه که سوغاتی نخره. Solo un poco. Gracias. خیلی از وقتی اومدیم کلمبیا یه دونه میچلادای درست حسابی بهمون نرسیده. یکی دو بار گرفتیم که بچسبا ولی هیچ وقت مثل مکزیک نبود. ولی این دیگه آخرش رو دست همشون زد. بالا این تپه گفتیم میچلادا داری؟ گفت آره. گفتم چی داره؟ گفت لیمو، نمک، حالا آبگوجه و اینایی که باید داشته باشه رو که نهش، ولی بهش گفتم حداقل طحین داری بهش بزنی؟ گفت آره. آوردش اول که لیوان انقدیه، بعد گفتم طحینش کو؟ گفت طحین چی هست؟ و اونجا بود که فهمیدیم که خیلی برتر از اون چیزیه که فکر کردیم. خلاصه به سلامتیتون یه دونه آبجوی معمولی به اسم میچلادا. تازه فلفل هم برات آورد. بعد فقط بهش اینقدر گفتم اومدم توضیح بدم طحین چیه؟ طحین همین ترش خوشمزه‌های مکزیکیه که همیشه میزنیم دور میچلادا. خوب که براش توضیح دادم شیر فهم شد، برام اینو آورد. این شد طحین من برای میچلادا. عجب مرغای گنده ایه. غذا فروشی. از دست که تو بوده خوک یه چیزی میشه. اینجا قسمت کافتریاشه، همینجوری مرور دیگه دارن غذا درست میکنن و میفروشن.
غذاهایی که خیلی هیجان انگیزه $7 بقیهش $3. آره سوپا سوپا $3 اون بالای $7. الان داریم کم کم برمیگردیم پایین، ولی حس میکنم الان هوا یکم صافتر شد واسه دیدن اینا. دیگه رفت و با تلکابین اومدیم، برگشت و گفتیم با این قطارش بریم که بهش میگن فونیکولار. از توی این ساختمون قلعه مانند میریم وارد صفش میشیم. ای وای اینم که خیلی صف داره. همه فکر ما رو کردن که با تلکابین بریم با قطار برگردیم. نگاه کن تازه اون آخر صفش بود، صفه تازه از اون ته شروع میشه، 2 قسمت داره. اوه واقعا یه 2-3 ساعتی تو صف قراره باشیم اگه بخوایم با قطار بریم. برای همین داشتیم فکر کردیم همینجا غذا رو بخوریم. یه رستوران خوشگل هم پیدا کردیم با منظره شهر، احتمالاً بریم همونجا دیگه. این رستوران سانتا کلاراه که ما اومدیم گفتیم دیگه بشینیم اینجا سویچه بزنیم و روز آخر و منتظرشیم صفحه بره. بیرون بشینیم یا بیرون؟ Hola, ¿cómo están? Buenas tardes, bienvenidos. Gracias. Este es el restaurante Santa Clara, es comida típica colombiana. غذامونم رسید، سویچه گرفتیم. سویچه‌اش خیلی فرق میکنه با مدل سویچه‌ای که معمولا تو مکزیک و جاهای دیگه خوردیم. معمولا حالت سوپ داره، آب لیمو و در واقع سالاد شیرازیه با میگو، ولی این یه جور دیگه است. حالا خواستم یه توضیح بدم راجع به این ساختمون، چون ساختمون خیلی قدیمی و تاریخی هستش که حدود سال 1900 صاحب این ساختمون میره فرانسه و توی این خونه میمونه و خوشش میاد. به این نتیجه میرسه که بیاد این خونه رو قطع کنه و برش داره بیارتش بالای کوه. حالا نمیدونم اون زمان چه جوری اینو برداشتن آوردن اینجا، ولی هر جور شده آوردنش و این در واقع خونه‌ای هستش که سبک فرانسوی بوده، از خود فرانسه اومده و اینجا دوباره تکه تکه ها رو به هم چسبوندن و شده این ساختمونی که الان ما داریم داخلش غذا می‌خوریم. یه قسمتش هم از این پنجره میشه دید سبک ساختمون رو ببینیم. این هم از دسرهای خوشمزه ما. یارو فقط سریع می‌خواست بیاره که ما بریم. ما دوباره اومدیم توی این صف لعنتی وایستادیم. الان هم یه نیم ساعت 40 دقیقه وایستادیم. نیکا فعلا اونجا نشسته منتظر یکم بریم جلوتر دوباره بیاد بهمون بپیونده. همینجوری پیچ در پیچ منتظریم که بریم پایین. بالاخره داریم میریم وارد ساختمون شیم. تازه بعد طی کردن یک عالمه مرحله شبیه این 4مین مرحله این شکلی بود که ما رد کردیم و این 5مین فاز این صف فوق‌العاده طاقت فرساست. بالاخره رد شدیم. حالا تازه احتمالا باید بیایم اینجا صبر کنیم دوباره. بس حالا باید تو هوای سرد دوباره منتظر بعدی بمونیم. دقیقا 2 ساعت بود وایستادیم. آخرش فهمیدیم فست هم داشت. واقعا میگم اینو اگه هر کی از کلمبیا نیاد اصلا یوتیوب بزنید ببینید اینقدر ارزش نداره تو صف وایسید. وای بالاخره داریم سوار میشیم. باورم نمیشه.
خوبیش اینه که جلو وایستادیم. ویو هم نداره، تونله فقط. تونل وحشته. بالاخره رسیدیم پایین و من به هدفی که از همون اول داشتم رسیدم. مدیم از این گوشتای خیابونی گرفتیم. منم یه دونه ذرت گرفتم. شاید باورتون نشه ولی این ذرت کباب گوشت حسین و صدرا 1000 پزو گرونتر بود. خب بالاخره رسیدیم به اتاقمون. این اتاق اون حسینه که وسایلمون هم موردی آوردن گذاشتن اینجا، وسایل صدرا هم گذاشتن اینجا. صدرا اتاقش دقیقاً بغل اتاق ما 309. می‌بینیمت. دیگه ما داریم لباس گرم میپوشیم که بریم حالا شبگردی بکنیم، به خاطر اینکه هوا یهو خیلی سرد شد و حالا بریم تو اتاق بهتون بگم، اینم بهتون نشون بدم. دستشویی حمومشه، کلازت و سیف و پتو که قطعا احتیاجمون میشه. تونستم بشینم کار کنم ولی دیگه آخر هفته است، فردا هم داریم برمیگردیم روز تعطیل و دیگه از کاروبار خبری نیست. ولی امشب یه ویدیو یوتیوب باید آپلود کنم. حس کافی میکر هم نداره، فقط یخچال رو ویوش هم فکر کنم خوب باشه. بس ببینم خیابونه، پشت این خیابون حسابی زنده است و قراره لباس بپوشیم بریم ببینیم چه خبره. برای شب آخرمونم پا شدیم اومدیم همین بغل هتلمون که اسمش هست زونا روزا یا زوناتی که زندگی شبانه بوگاتا رو هم ببینیم. چه باحاله. بعد دیگه یکم باشون رقصیدیم و حالا گفتیم بریم ادامه خیابون رو ببینیم و یا برگردیم یا دیگه بریم بخوایم رو بس صبح زود پاشیم کله سحر بزنیم برگردیم لس آنجلس. Güey, quien me quite esta nota que estoy sintiendo por ti en cada calle de piedra donde el sol siempre brilla en tus montañas me pierda donde el sol siempre brilla en tus montañas me pierdo. آره اینا بیشتر این دور همی جالب بود ولی اون یهو رفتیم تو دیدیم چه خبره. ولی وایب اینجا رو هم دوست دارم. ما دیگه از سن و سال اینجوریمون گذشته. سروسریا یعنی محل آبجو، اینجا که دارن فوتبال میبینن مردم. برای همه جور آدمی رستوران گذاشتن. اینجا هم زده کرپ و وافل داره. Colombia en mi corazón canta siempre esta canción de Bogotá hasta Barranquilla tu ritmo me da vida tus carnavales me llaman. نگاه چه فوتراک باحالیه این یکی. از این چیزا گذاشتنش.
آدم غذایی غواص زیر دریایی. حسین حالا این همه ما اومدیم راه رفتیم ولی خیلی اونقدی شلوغ نبود به جز اون رستوران اولیه. قضیهش فکر می‌کنی چیه؟ دو تا نکته داره. یکی اینکه الان یک شنبه شبه، خب معمولا جمعه شبا و شنبه شبا همه دیوانه‌وار میان پارتیاشونو میکنن دیگه، یک شنبه ساکت میشه. و اینکه الان تازه ساعت 7 ما دیگه به خاطر اینکه بعد بریم بخوابیم فردا صبح زود پرواز داریم زود اومدیم زود شروع کردیم، وگرنه احتمالاً یه ساعت دو ساعت دیگه شلوغ‌تر هم میشه. ولی به هر حال خیلی هم مثل جمعه شنبه نیست دیگه یک شنبه. کلا بوگوتا شهر خیلی خوبیه برای پارتی و نایت لایف و اینا، معروفه. حالا به اینجا الان هم باز بدم نیست ولی خب مطمئن باشین که جمعه شنبه خیلی باحال‌تره. اینجا یه باری به اسم BBC هم داره، BBC نیوز. اینم پارک مرکزیشونه با میز پینگ پونگ و یه کلی صندلی برای چه میدونم نشستن و گپ زدن. ولی واقعا شهر خلوته نسبت به اینکه ساعت 7:30 عصره. یک شنبه است و ما هم با خیال راحت میتونیم بریم بخوابیم. نه؟ بار اولیه خیلی وسوسه کرد منو، خیلی وایب باحالی داشت. آره فقط هم بار اولیه خوب بود. رستوران بود، از این رستوران هست که توش میزنن میرقصن. دیجیش هم خوب بوده خوده. تو مکزیکو سیتی هم از اینا هست که مثلا رستوران میری غذا میگیری بعد یهو بزن برقص میشه. اینجا هم زده سوشال کلاب. اوه صداهای از اون برداریم آن ور خیابان. اینجا هم چند تا بار خسته است که با صدای آهنگ بلند ما رو گول زدن که بیایم اینجا ببینیم خبری نیست. بالا هم بکنم همینه دیگه، اونجا هم چند تا کلابه ولی هم خیلی توش خالیه. حالا در کل این منطقه زونا روزا یا زوناتی یه منطقه خیلی معروف و امنیه توی بوگوتا که حتی رانندمون هم گفتش که هر جای شهر میری مراقب گوشتون باشین، ولی توی این منطقه انقدر پلیس و اینا زیاده که گفت اصلا مراقبم نباشی هیچ اتفاقی نمیفته. خیلی امنیت در این منطقه بالاست. ماشینای خوشگل مشکل هم توی این زون زیاده. ما چند تا حتی روفتاپ بار هم اینجا سرچ کردیم ولی همشون زدن یک شنبه تعطیلن. یه روفتاپ بار خیلی باحال و معروف هست، اصلا عکساش و فیلماش خیلی باحال بود تو خود گوگل مپس. یک شنبه تعطیله، جمعه و شنبه تا 5 صبح بازه. ما یه روز دیر رسیدیم. جای اینم قشنگه. اصلا کلا تمام رستورانا و کلابای این زون قشنگ و دیدنی بودش. حیف که ما یک شنبه اومدیم. یکی آی لاف سالسا هنوز هم البته کلابا بعضیشون آدم میرن و میان. ما اون صف 3 ساعته امروز خیلی خستمون کرد. کم کم باید برگردیم. توی همین سوناتی اومدیم یه دونه مال، در واقع بیشتر اومدیم به خاطر داروخونه‌شون پشه ها همچین پای صدرا رو زدن که حتی نتونست امشب با همون بیاد بیرون، تمام باهاش باد کرده. آره حواستون باشه میان کلمبیا حتما از همون اولش ضد پشه بگیرین. ما اون آخرش دیگه ضد پشه گرفتیم، ضد پشه‌ش هم خوبه واقعا، ولی خب دیگه آره من هم صدرا مچ پاهامونو خیلی پشه زده بود. حسین معمولا چون زیاد شیرینی نمیخوره کمتر، ولی پای من و صدرا دیگه افتضاح شده بود بعد که خوردن. یکم قیمت ها رو میخوام بهتون نشون بدم. اینم از فرودگاه بوگوتا و داستان کلمبیا هم به سر رسید. علاقه به خونش نرسید. ما اومدیم اینجا یه 40,000 تا هم داشتیم که اومدیم هم قهوه خریدیم هم شکلات گرفتیم. شکلات کلمبیا هم خیلی معروفه. 40,000 تا میشه $10 که اضافه آوردیم. اضافه داشتیم. یه 5,000 تاش هم که حدودا میشه $1.5 حسین نگه داشت برای یادگاری از این کشور. حالا تو فرودگاه داریم ادامه میدیم سمت لانج. دوباره از بغل یه سوغاتی فروشی خیلی بامزه رد شدیم که نقاشی‌ها و مجسمه‌های کلمبیایی داره. خیلی بامزه است این. کیفاش هم من بدم نمیاد بگیرم ولی کاربردی نداره خارج از
رنگای آخر برای نگرفته سنتی خرابا زمرد مولودای معروف کلمبیا رو داریم از دست میدیم. اینم از لانج VIP فرودگاه بوگوتا و اینم قسمت بار و شرابش که البته همه چی اینجا رایگان میدن و تو ولاگای قبلی توضیح داده بودیم. حالا اینجا دوباره میگیم برای اونایی که ندیدن ما یه کارت عضویت داریم که از طریق کردیت کارتمون گرفتیم که اکثر جاهای دنیا اکثر فرودگاه‌ها میتونیم به لانجشون دسترسی داشته باشیم. اسنک و غذا و دیگه شراب مراب و اینا داره دیگه. و این داخل لانجش از این آب پرتقالگیری هم گذاشته. اولین جاییه که میبینم لانجش آب پرتقال تازه میده. بعد کلی هم از این اسنک‌های خوشمزه کلمبیایی گذاشته اینجا. و کلی آبمیوه طبیعی دیگه هم داره با تقویموز داره. این قسمت هم که با فرم و بیکن و اینجا چیزاست. خوبه واقعا لانجش چیزای حقیقی انگیز خوبی داره. اینم از پایان سفر کلمبیامون. اگه این کشورم دوست داشتین برامون یه لایک بزنین که انرژی بگیریم و حالا دیگه برمیگردیم کالیفرنیا. آماده میشیم برای سفرهای بعدی که هنوز برنامه‌شو نچیدیم. امیدوارم از این ولاگای کلمبیا لذت برده باشین. سفر بعدیمون هنوز نمیدونیم کجاست. دیگه میریم یه مدت سر خونه زندگیمون کار میکنیم و این پروژه کلمبیا هم بالاخره با خار و نمیدونم کمخوابی و خوابیدن تو جنگل و سگ و گربه پریدن رومون و تمام این داستانا ختم به خیر شد و دیگه بریم تصمیم بگیریم بریم ببینیم مقصد بعدی کجا باشه. فعلا داریم به کوبا فکر میکنیم ولی هنوز مطمئن نیستیم. با ما همراه باشید که توی کشورهای بعدی هم با ما همسفر باشید و با هم دیگه یاد بگیریم. یاد نره که سابسکرایب بکنید که ولاگای بعدیمون از دست ندید و اگه دوست دارین که برنامه‌هامون رو به صورت زنده دنبال بکنید میتونید پیج اینستاگراممون رو دنبال کنید. تا سفر بعد بدرود. بدرود.